یکی از موضوعاتی که در حیطه به اصطلاح علوم انسانی خیلی جاپای قوی داره، این به اصطلاح علم روانشناسیه. علم روانشناسی مثل همه افکارهای دیگه‌ای که انسانیت رو میسازه یک کلاه گشادیه که بر سر همه انسان ها میره و به خصوص بر سر زنان، چرا که زنان در پی این هستند که با شناخت روان دیگران، در این خصوص مردان، بتونن اون هدف نهایی رو در کنترل، مالکیت و سلطه داشته باشه. اگرچه این به ظاهر علم انسانی در همه حیطه‌های قدرت، زور، کنترل، مالکیت و سلطه حرکت میکنه. حالا چه در سیاست، چه در اقتصاد، فرهنگ، ادبیات و کلیت اون چیزی که ما انسانیت مینامیم و حتی مذهب. اولین پرسشی که باید سوال کرد اینه که آیا واقعاً روانی وجود داره که باید شناخته بشه؟ آیا این روانی که منتسب میشه به انسان، روان تو، روان من، روان او، روان آنها، این روان چیه؟ و اینکه آیا با شناختن این روان واقعاً کسی در داشتن اون روان شناخته میشه؟ ببینید در اینجا یه چیزی میخواد دو چیز رو مجزا از هم نشون بده. اون هدفی که در کلیت فکر حرکت میکنه اینه که اینجا یک انسانی وجود داره مستقل از انسانهای دیگر که در حیطه کلیت فرهنگ دارای روان خاص خودش هست و چون این انسان روان خاص و مستقل خودش رو داره، ما برای اینکه این انسان رو بشناسیم و در کلیت اون فرهنگ جایگاهش رو مشخص بکنیم و روابطش رو تعیین بکنیم، باید بدونیم که اون روانی که مختص به این فرد هست از چه چیزایی ساخته شده. و بعد از همه بدتر این که ما وقتی این روان رو بشناسیم، حالا ما کی هستیم که میخوایم این روان رو بشناسیم؟ ما با استفاده از علم روانشناسی ما پی میبریم به تمام اجزای سازنده کلیت روان مستقل اون شخص و بعد میتونیم اون رو کنترل بکنیم، هدایت بکنیم، جایگزینی بکنیم و یا در یک مسیری قرار بدیم که به نفع به ظاهر کلیت اون جامعه و فرهنگ باشه. به عبارت دیگه روانشناسی کلیت بازاریابیش در اینه که ما میتونیم شما رو یه انسان بهتری بکنیم با شناخت روان شما در رابطه، به اصطلاح در رابطه‌ای که شما با کلیت اون جامعه داری
یا با افراد خاص دیگه ای داری یا حتی با خودت داری. این دیگه خیلی مسخره است که من بخوام بیام روان یکی رو بشناسم که بعد بیام این روان رو از واقعیت وجودی اون شخص جدا بکنم و بگم حالا بین تو و اون روان باید یه رابطه معقولی وجود داشته باشه که تو بتونی انسان بهتری باشی در رابطه با جایگزینی اون روان. و این بهتر بودن هم باید با چه چیزی قضاوت بشه؟ باید با چه چیزی ارزش گذاری بشه؟ با کلیت ارزش هایی که جامعه، فرهنگ بر تو شخص تحمیل میکنه که بتونه قبول بکنه تو رو در اون چارچوب های قضاوتی خودش و پذیرش خودش. پس روانشناسی در واقع یک ابزار اسارت هستش، یک ابزار تحمیل هستش، یک ابزار کلیتی فکر در زور، قدرت، در مالکیت، در کنترل و سلطه بر وجود طبیعی هر انسانی است که در حیطه اون جامعه قرار میگیره و اون جامعه میخواهد با استفاده از این ابزار اون رو تحت کنترل خودش در بیاره. این یک اسارت بسیار مشهوده، این یک بی‌عدالتی بسیار مشهوده. این در واقع حتی اگر اون روانشناسی میگه من میخوام با شناخت روان تو آزادی رو به تو بدم که تو بتونی در چارچوب جامعه به کرامت انسانی برسی، به اون نمیدونم صداقت انسانی برسی، به اون شرافت انسانی برسی، این یک کلاه بزرگیه که همون فرهنگ، همون جامعه با تمام علوم انسانیش و از جمله روانشناسیش بر وجود طبیعی تو تحمیل میکنه. به خاطر همینه که روانشناسی، یکی از هدفهای روانشناسی در کنترل کودکان، نوجوانان و جوانانه. چرا؟ چون نوجوانان و جوانان درصد بسیار بالایی در غرایز طبیعیشون حرکت میکنن تا اینکه به اون سن خاصی برسن که در نرم ها، در اون به اصطلاح ارزش های اجتماعی جایگزین بشن، قرار بگیرن، طبقه بندی بشن و اون موقع دیگه به عنوان یک برده کامل بتونن در جهت تداوم کلیت اون فرهنگ و جامعه حرکت بکنن. ولی تا اون زمان، تا بخوام به اون سن برسن، همیشه دچار شورش ها و عصیان هایی هستن که در همه جوامع انسانی ما میبینیم. مثلا میگن که طرف نمیدونم تینیجره، نمیدونم نوجوان، جوان، بی عقل، کم عقل، نمیدونم شورشیه، نمیدونم توی هارت و پورتای غریزیش حرکت میکنه. و ما باید با روانشناسی، حالا میتونه در حیطه فلسفه باشه، روانشناسی فلسفی، روانشناسی مذهبی، روانشناسی اجتماعی، حالا هر اسمی، طبیعی، پزشکی، هر اسمی که میخوای روش بذاری، میخواد اونا رو کنترل بکنه. و بعد انسانهایی که از اون سنین جوانی هم خارج میشن و هنوز در اون غرایز بسیار بنیانی طبیعیشون حرکت میکنن، اونا رو هم میخواد به زیر سلطه خودش در بیاره و کنترل کنه و اونجاست که اونها رو به شدت تنبیه هم میکنه، مجازات میکنه و حتی به عنوان دیوانه زنجیری هم خطاب میکنه. و بهترین نمونهش رو میتونید در اون فیلم دیوانه‌ای که از قفس پرید، اون چه میگن One Flew Over a Cuckoo's Nest، میبینید که تمامی این سیستم های به اصطلاح روان درمانی، تیمارستانی یا زندان های روان درمانی، اینا همش در جهت کنترله. اونم با چی؟ اونم با زور. یعنی شما رو اگر با دوا و دارو نتونن کنترل بکنن، خب مثل اون همون فیلم دیوانه‌ای که از قفس پرید، آخر میان مغزش سوراخ میکنن و به اصطلاح بخشی از عناصر طبیعی مغزش در میارن و اون طرف رو عملا یک تیکه گوشت و استخون میکنن که هیچ گونه به اصطلاح خطری رو برای جامعه ایجاد نکنه. و تمام ماهیت روانشناسی همینه. روانشناسی
بنیانش بر این فریب حرکت میکنه که تو انسان یک روانی داری که مستقل به توه و این روان باید در چارچوب روانشناسی کلیت جامعه حرکت بکنه و بتونه به نفع کلیت جامعه باشه و خودش رو تطبیق بده و اگر نده به طور حتم شما نه تنها ممکنه منزوی بشی بلکه نابود خواهی شد، حالا به هر شکل، و حتی در چارچوب خانوادگی طرد خواهی شد و حتی شما رو به جای میرسونن که وقتی به خودت در آینه نگاه میکنی و از خودت متنفر هستی که چرا چنین روانی داری، در صورتی که این روان هیچ چیزی، این روانی که دارن بر شما تحمیل میکنن هیچ چیزی جز کلیت باورها و اعتقادات جامعه در خصوصی کردنش و منتسب کردنش به فردی مثل تو نیست. تو در واقع اون روان رو نداری. هیچ کسی روان نداره. هر کسی در غرایز طبیعیش موجودی است کاملا مستقل در کلیت غریزه های طبیعی وجودش. اون روان یک امری است خودفریبانه و تحمیلی از کلیت فرهنگ که میاد اون رو منتسب به تو میکنه و در خودفریبی بسیار بسیار زیرکانه‌ای اون کلیت باورهای خودش رو میگه این مال توه، این خصوصیه، این فقط این تو هستی که این رو داری، در صورتی که این کاملا دروغه. این دروغه. اینها میان کلیت روان رو به قول معروف بزک میکنن، ظاهر بهش میدن، یه مقداری مثلا پوشش ظاهری بهش میدن و میگن این روان مثلا فلان کسه، این روان فلان کسه، این روان مختص به این شخصه. و زنان یکی از اقشار جامعه هستن که کلا از اون طبقات اقشار طیف جامعه هستن که به شدت قربانی این کلیت فرهنگ میشن، چرا که زنان دارای غرایز بسیار قوی در بقا و تولید مثل هستند. فرهنگ در کل، حالا چه به اشکال مذهبی، سنت، رسوم، آداب و یا فلسفه و نمیدونم حالا هر چی دیگه، دین و هر چی که بخوای بهش بذاری، و اصول اجتماعی، میخواد زنان رو در کنترل خودش قرار بده. و برای که بتونه زنان رو در کنترل خودش قرار بده، رو این مسئله بسیار سرمایه میذاره، نیرو میذاره که زنان کاملا غرق در این به اصطلاح معرکه بشن که ای دل غافل، اگر ما محکوم هستیم، اگر ما در هر جامعه‌ای به اصطلاح باید برای هر چیزی بجنگیم، به خاطر اینکه روان خودمون رو نمیشناسیم. یعنی در واقع اون اسارتی رو که تحمیل میکنه به زن، حالا در این خصوص البته همه انسان ها، ما حالا در روی زن صحبت میکنیم، اون اسارتی رو که تحمیل میکنه اون رو به خود محکومی خودش در خود زن برمیگردونه و به زن میگه که تو محکوم هستی به خاطر اینکه تو نمیتونی روان خودت رو بشناسی و ما روان تو رو میشناسیم و روان تو اینگونه هست و حالا تو باید روان خودت رو بشناسی تا بتونی در کلیت جامعه مورد پذیرش قرار بگیری. اصلا اساس این قصه محکومیت زن در آدم و حوا، این که حوا میره اون سیب آگاهی رو گاز میزنه و برای ابد محکوم میشه و نه تنها خودش محکوم میشه در این که اون آگاهی لازم رو در اون خودآگاهی نداره، بلکه مرد رو هم به عنوان آدم در محکومیت خودش قرار میده. یعنی تمام تقصیرها روی زن میفته، چون زن نمیتونه روان خودش رو بشناسه. به خاطر همین هست که همیشه در دامن شیطان قرار میگیره و مرد رو هم در این خصوص محکوم میکنه، چون مرد احتیاج به زن داره. پس هیچ روانی وجود نداره که باید شناخته بشه. روان کلیت همون بازی به اصطلاح فرهنگی است که میخواد انسان رو در کنترل خودش در بیاره
و روانشناسی یکی از ابزار زور و کنترل در انسان هاست و به خصوص در این خصوص زنها، چون زنها دارای غرایز طبیعی بسیار قوی هستند که فرهنگ همیشه روی اونا تمرکز میکنه و میخواد که اونا رو به بند و اسارت بکشه و این بازی روانشناسیه. هیچ کسی، هیچ روانی وجود نداره که بخواد تو رو در خودش در اون غرایز طبیعی بسازه، ولی که روانشناسی یا روانی که در اینجا فرهنگ به وجود میاره در واقع میخواد تمام غرایز طبیعی تو رو در اسارت خودش در بیاره و تو رو در اون فرد بودن محکوم بکنه. و خیلی جالبه که خودشو از زیر تمام قضیه هم کنار بکشه، میگه که نه، تو روان تو مشکل داره، نه روان جامعه. در صورتی که این روان هیچ چیزی جز جامعه نیست. روان مستقلی، روان فردی به نام روان تو وجود نداره.